صفحه اول باز، داستان بره و گرگ آغاز. توی چمنزاری از جنس راز، صدای باد و پرنده ساز. بره تنها خوند آواز از سگ‌های گله هوس باز، از کارد گلوی بریده ناز، از جنگلی که نبود توش، از ظلم و ستم، از جرم و جدل، از سرب و فشنگ، از درد یه رنگ این بره‌های عمر گرگو دیدن. گرگو دیدن، گرگ اپاش تپه مرگ. بره تنها و دید و نشست توی مغزش فکری از حیله و مرگ، حمله و کشتن بره و شب. ولی نه، چشمای زیبای بره چه بد رفته توی قلب کشنده. در میان سکوت دره، هدف تفنگ شکارچی. بره گرگ بین دو راهی مرگ، حمله به شکارچی، پنجه و ضربه، سرب گلوله قلبشو لنده میکنه. میدونی عاشقی سخته ها، که این قصه چه سرد و تقاص زوزه عاشقی مرگه. تقاص زوزه عاشقی مرگه.